امروز ششمین روز زندگی بعد از اوست. با نیلا و نبات برای خداحافظی از بابا بزرگه به خانه جدیدش رفتیم، ولی او آنجا نبود. حتی به گلهای باغچه‌اش آب نداده بود. او در یکی از طبقات آسمان در حال تماشای ما بود. پس به یادش تمام سنگ فرش‌های پارک قیطریه را گز کردیم. او دیگر حتی در کنار رفقای شطرنج بازش نبود. ولی صدایش در گوشمان میپیچید که تک تک ما را به رفقایش معرفی میکرد. به یادش املت سوسیس تخم مرغی خوردیم و ناگهان صدایش بلندتر از قبل آمد که بابا جان این آشغالا چیه که میخورین؟ همش گوشت گربه است. ولی ما میخندیدیم و میخوردیم و گربه ها را تماشا میکردیم و او دیگر پیش ما نبود و بود. به فاصله یک ملافه سفید تا کفن سفیدش. میدونی همه رفتگان توی وجود ما زنده هن. یعنی وقتی به یادشون داریم اونها در ما زندگی میکنن. ولی بعد ما نمیدونم چی بر سر خاطرات و لحظاتمون میاد. شاید بتونم قسمتیش رو ثبت کنم. یک سال از بودن بابا بزرگ گذشته. هنوز نبودنش رو باور نداریم. و همه فکر میکنیم هر لحظه از الان او جلوی تلویزیون روی مبل دسته‌دار چرمیش در ویلای کلار دشتش در حالی که کنترل ماهواره در دستشه و چرت میزنه حضور داره. و وقتی کسی اونجا نیست برای خودش سوسیس تخم مرغ درست میکنه و آبگوشت بزباش میذاره. بعد همه اهالی محل رو دعوت میکنه به خوردن آبگوشت و نگاهشون میکنه تا لقمه اول رو توی دهنشون بذارن و از دست پختش تعریف کنن که اگه نکنن واقعا بد میشه. و اگه همون غذا رو جای دیگه ای بخوره بعد تشکر میگه ولی غذایی که من درست میکنم یه چیز دیگه است. یادم اولین دوچرخه زندگیم رو برام خرید. یه دوچرخه آبی آسمونی که 2 تا چرخ کمکی هم داشت. بعدها یه دیوان حافظ و یه دیوان پروین اعتصامی بهم کادو داد. و دیگه بعد از اونها هدیه‌ای ازش نگرفتم. قبل ترها که باغ شهریار هنوز باغ بود و توی حافظه و خاطرات من شبیه بهشت بود، هنوز طعم گوجه هایی که به بوته بودن رو زیر زبونم دارم. کنار باغ شهریار کارخونه قالب سازی و پلاستیک داشت. ماشین اسباب بازی، لوازم آشپزخونه، تخت گوشت و از این چیزا درست میکرد. اونجا برای من بیمارستان بود برای خرسی خانم، عروسک قهوه‌ای بچگی مامانم که حالا برای من شده بود. هر وقت قد و قواره خرسی خانم شلوول میشد میبردمش کارخونه بابا بزرگه تا از اون پلاستیک گردریزا توی تنش بریزه تا تنش دوباره سفت بشه. یادم عاشق ساز و طرب بود. عاشق غیر دادن، غیر تماشا کردن، عاشق سفر رفتن، گشتن، عاشق آشپزی کردن. نمیدونم، شاید ویژگی شهریور ماهی هاییم بود. اسمش محمد رضا بود که معمولاً صدا میشد محمد آقا. یه بار اشتباهی
ضد یخ ماشین رو که داخل بطری آب معدنی بود سر کشید. از اون به بعد صداش بیشتر از قبل تغییر کرد. یک ساله که ما دیگه پدر بزرگی به نام بابا بزرگه رو در کنارمون نداریم. ولی هر بار که آبگوشت بار میذاریم یا سوسیس میخوریم یا تتلو گوش میدیم یادش میکنیم. البته خیلی چیزای دیگه هم هست، مثل زیر شلواری زرد اخرایی، جورابای گلوله شده خاکستری گوشه اتاق، تابلوهای رنگ روغنی که به دیواران، کیف سامسونت مشکی، عینک طبی آفتابی پولاریزه و خیلی چیزای بیشتر از اینها. و حالا ما توی تهرانیم، پایین تر از 7 طبقه آسمون، و تهران الان طوریه که اون همیشه دلش میخواست ببینه.